اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. والعادیات ضبحا. سوگند به اسب‌های دونده که نفس زنان به سوی میدان پیش می رفتند. فالموریات قدحا. و سوگند به اسب‌هایی که در اثر استکاک سمشان با سنگ‌ها جرقه آتش ایجاد کردند. فالمغیرات صبحا. باز سوگند به اسب‌هایی که در صبحگاهان بر دشمن یورش برند. فأثرن به نقعا. پس در آن هنگام گرد و غبار برانگیزند. فوسطن به جمعا. آنگاه به میان جمع درآیند و آنها را محاصره کنند. ان الانسان لربه لکنود. محققاً انسان در برابر نعمتهای پروردگارش بسیار ناسپاس است. و انه علی ذلك لشهید. و بیگمان او بر این ناسپاسی گواه است. و انه لحب الخیر لشدید. و همانا او علاقه فراوان و شدیدی به مال دارد. افلا یعلم اذا بعثر ما فی القبور. آیا او نمیداند که چون آنچه در گورهاست همه زنده و برانگیخته شوند؟ و حصل ما فی الصدور. و آنچه در سینه هاست همه آشکار گردد. این ربهم بهم یومئذ لخبیر. یقینا در آن روز پروردگارشان به وضع و حال آنها کاملا آگاه است.